بازا بازا هر آنچه هستی بازا، گر کافر و گبر و بت پرستی بازا. این درگه ما درگه نومیدی نیست، 100 بار اگر توبه شکستی بازا. جای آمدیم که طفلیت مولانا جلال الدین محمد بلخی سپری شده. مسجد جامع خواجه ابونصر پارسا علیه رحمت تقریبا 580 سال قدامت تاریخی داره و در دوره تیموری آباد شده. افغانستان سفر عشق است، از مزار تا بلخ همه بهشت است. هر کسی به بلخ بگیرد 7 پوش به سرنوشت است. مدرسه پدر مولانا صاحب جلال الدین محمد بلخی است. مدرسه خواجه بهاءالدین که اینجا خانقاهشان بوده، جای علم و عرفان بوده. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام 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 وطندارای عزیز، خوش آمدین به گزارش ویژه امروزی ما از ولایت بلخ باستان. آمدیم به شهر بلخ و قرار است که چارگوشه شهر بلخ در این گزارش به شما تصویر بدیم، صحبت ها را داشته باشیم. جای آمدیم که طفلیت مولانا جلال الدین محمد بلخی سپری شده، مکانی که شهر اولیا است، مکانی که اولین شاعر زن رابعه بلخی زندگی کرده. پس ما را همراهی کنین، مطمئن هستم از دیدن برنامه لذت میبرین. خب دوستان عزیز، در کنار ما قاری صاحب هستند که معلومات کافی دارن. اول امروزشون یک معرفی میشیم، بعد در مورد ولایت بلخ و زیارتگاه های مقدسی که وجود داره میشه یک به یک برای ما معرفی کنند و امروز همراه ما هستند. خوب هستین انشاءالله؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض ادب خدمت شما و تمام بیننده های شما. اسم ما عبداللطیف است، خادم مسجد جامع خواجه ابونصر پارسا علیه رحمه. بسیار خوب، بسیار خوش شدیم قاری صاحب از دیدن شما. و جایی که ما قرار داریم یک مسجد بسیار مقبول است که در مورد تاریخش از قاری صاحب میپرسیم که چقدر مدت زمانی تاریخ داره و از کجا برمیگرده، قصه هایش چی است، مشنویم. مسجد جامع خواجه ابونصر پارسا علیه رحمت تقریبا 580 سال قدامت تاریخی داره و در دوره تیموری آباد شده. مسجد خواجه ابونصر پارسا علیه رحمت پیر طریقه نقشبندی بودن. خواجه پدرشان خواجه محمد پارسا نام داره که مرید پیر نظام الدین نقشبند بودن که در سمرقند و بخارا بودن. باز که وقتی به حج میره در مکه مریض میشه، در مدینه منوره باز وفات میکنه، باز اونجا دفن خاک میشه. باز پسرشان خواجه ابونصر پارسا، خواجه حافظ الدین، خواجه نصر الدین و خواجه برهان الدین اسمشان است و مسما به خواجه ابونصر پارسا است که اینجا دفن خاک هستند. باز همی خواجه ابونصر پارسا که بودن پیر طریقه نقشبندی بعد از پدرشان بودن. باز پدرشان که وفات میکنه، باز همی سلسله طریقه نقشبندی را خواجه ابونصر پارسا به پیش میبره که مقبرهشان همینجا موجود هستند. باز خواجه اینجا خانقام بوده؟ بله. مسجد هم بوده؟ بله، خانقاه یزیام اینجا بودن، مریدان داشتن. پدرشان هم بسیار عالم بزرگ بودن، خواجه محمد پارسا، که چندین کتاب نوشته کردن. یکی از کتاباشان فصل الخطاب هستند که پدر یزیان نوشته کردن در طریقه نقشبندی. و خود خواجه ابونصر پارسا که هستند یا بسیار عالم بزرگ بودن که احوال خود پت نگاه میکردن. وقتی که یک شخص یک مسئله را از پیش از یا پرسان میکردن، کتاب که باز میکردن و نمو مسئله را برشان
میرفتن با یک بار باز کردن کتاب یا برشان پیدا میکردن. بسیار عالم بزرگ بودن. باز خود از یک وفات میکنه تقریبا 1 سال یا 2 سال بعد شخصی بوده به اسم میرفرید ارغون، یا امیر بلخ بود یا زمیندار بلخ بودن. و باز اینمی مسجد میسازن به نام، اول این مسجد سبز نام داشته، مسجد عالی بوده، با پسان به نام خواجه ابونصر پارسا علیه رحمه مسما میشه. بسیار خوب، بسیار خوب. در اواخری بازسازی شده. ما داخل مسجد هستیم دوستا و شما میبینین که واقعا پایه هایی که از گنبد که از ارسی یا کلکینایی که ساخته شده دوباره بازسازی شده، بسیار به شکل اساسی بوده و اینجا هم خانقاه بوده هم چلخانه. قسمی که قالی صاحب گفتن چلخانه، این خانقاه در پایین بوده که فعلا محدودیت است، ما رفتن نمیتونیم، اما خواستیم چند تصویر اینجا براتون نشر کنیم ببینین. در بیرونم صحبتایی را می داشته باشیم. خوب است که ببینین چقدر مقبولی نقش و نگار شده یا با مو شکل گذشته ها اعمار شده. در ضمنش کاشیایی که استفاده شده چی عنوان میکنن همون کاشیایی را که مسجد که است مسجد سبز است و اینمی کاشیای از این کاشیای لعابی میگه. اینمی مسجد که است، اینمی مسجدهای سبز اکثرا همی تیموریا که بود رنگ سبز بسیار دوست داشته. این مسجد که بود در دوره سلطان حسین بایقرا میگه که در هرات مرکز تیموریا بوده. روضه شریف، مسجد خواجه ابونصر پارسا، اینمی مسجدهای که است تمامی از اون زمانی بازسازی شده. با اینمی نو شده. اینمی چی مدت پیش تقریبا 580 سال پیش دوره تیموریا بوده. این مساجد در هرات و در مزار شریف روضه حضرت علی صاحب و اینمی مسجد خواجه ابونصر پارسا در دوره تیموریا، دوره سلطان حسین بایقرا یا جور شده بودند. بسیار خوب، بسیار خوب. این چه خوب تاریخ برای ما بیان میکنه قاری صاحب. واقعا برای خود ما یک سوال بود که زیارت یا روضه شریف در کدام سال به این شکل اعمار شده و این رقم سنگ یا کاشی استفاده شده. بعد میریم طرف تصاویر بعدی و ببینین که چقدر مقبولی مسجد در روز حالا ساخته شده. ام البلاد بلخ باستان و نامای دیگه. این مسجد که در مورد صحبت کردیم میبینین که چقدر مقبول این میناتوری شده اما 500 سال پیشتر و این مقبره و زیارتگاه امی پیر طریقت با اهل بیتش است. یک دعا میکنیم بگه دوستان خدا خدا نباشن لیکن ز خدا جدا نباشند. قاری صاحب بیاین کوتاه یک معلومات بتین در مورد آرامگاه یا مقبره پیر طریقت و اهل بیت از اینا. بسم الله الرحمن الرحیم. مقبره خواجه ابونصر پارسا علیه رحمه ایام تقریبا کسایی هستند که خواجه ابونصر پارسا اینجا دفن هستند و 2 دانه بچه شان است. یکی از بچه‌اش خواجه عبدالهادی نام در او اینجا است، نواسایشان. یک عالم بزرگ دیگه مولانا جارالله میگه که مقبره از او اینجا هستند و کسایی که در 580 سال قبل و علما و پیرای طریقه نقشبندیه که بودن تمامشان این جمرایشان دفن هستند. یک مقبره فامیلی است. بسیار خوب، بسیار خوب. و برای من جالب است ببینین که در رو گذشته ها به چه شکل مقبره ساخته شدنی به خاطر حفظش یا به خاطر امو نوع ساخت خود مقبره سنگای خاص استفاده شده. بله، بولوسالی بلخ کسی را شهر اولیا میگه و بسیار دوستای خدا در بولوسالی بلخ هستند. رابعه بلخی است، سلطان احمد خضروی است، شیخ شقیق بلخی است و ارمیا پیغمبر میگه. بسیار دوستای خدا در بولوسالی بلخ هستند. به می خاطر ایرا ام البلاد میگه تا چندین هزار سال قدامت تاریخی بولوسالی بلخ داره و بولوسالی بلخ تقریبا 21 دفعه 20 دفعه جور شده، پس ویران شده. دفعه اول در دوران اسکندر مقدونی ویران شده، دفعه
آخر که مغولا حمله کرد، چنگیز ولسوالی بلخ تمامش ویران کرد و تمام انسانایی که در ولسوالی بلخ تمامشان کشتن و اینمی آبادیایی که شده در دوره تیموریا شده، شهر مزار شریف، ولسوالی بلخ، هرات، اینمی آثار از دوره تیموریا ماندگی است و اینمی رنگ سبزم که بود. تیموریا ایرا بسیار دوست داشتن. واقعا مقبول است، زیبا است. این مسجد یک نمای مقبول داره، داخلش هم دیدین و این هم زیارتگاه این دوستای و مردای خدا. میریم به طرف مقبره اولین شاعر فارسی زبان یا دری زبان بگوییم، رابعه بلخی. بله، بفرمایید. خب دوستا، اینجا آرامگاه رابعه بلخی است. حالا از قاری صاحب میپرسیم در موردشان برای ما معلومات بدن بیشتر، چون اینا بیشتر مطالعه کردن در این مورد، مطمئن است. بسم الله الرحمن الرحیم. اینجا مقبره رابعه بلخی است، اولین شاعر فارسی زبان زن که در زبان فارسی دری شعر سروده. رابعه بلخی است. رابعه بلخی دختر کعب قزداری، پدرش از فرمانروایان بلخ و بست و قندهار بوده. بعد از اینکه کعب قزداری وفات میکنه، پسرش که حارس نام داره و به مسند پادشاهی میشینه. باز این مجلس خود اینمی حارس بسیار اینمی امیرای چهار اطراف کشورها را دعوت میکنه. رابعه هم که در این مجلس وارد میشه، باز اینجا اینمی بکتاش میبینه. بکتاش که میبینه ای عاشق بکتاش میشه. عاشق بکتاش که میشه، بکتاش که بود خزانه‌دار برادری ازی بود. این اصلا هم در زمانی که پدرش هم زنده بود شعر می سروده. داستان زندگی زمین عاشق شدن از این واقعیت است؟ بله، واقعیت است. به عطار نیشاپوری در الهی نامه در بیت 120 است. ایرا یک مچم چندم است که ایرا آورده. امی داستان رابعه بلخی را چندین شاعر دیگه هم آورده، ولی امی عطار نیشاپوری هم آورده. این تو بود تمام اینمی کتابای ازیرا، شعرهای ازیرا برادری ازی از بین میبره. بسیار تو چیزای اندک میمانه، تا به حال چندین بیتش مانده، ولی تمام آثار ازیرا برادری ازی از بین برده. رابعه بلخی را دمی مجلس که نمی با بکتاش میبینه، عاشق ازی میشه. رابعه بازی بعد از اینکه مجلس تمام میشه، رابعه بلخی بسیار مریض میشه. تقریبا 1 سال یا 2 سال در مابین ازیا تیر میشه. هر چی طبیبا میاره علاج ازی نمیشه. بازی یک دایه داشته، دایه از حال ازی با خبر میشه. بازی رابعه یک خط نوشته میکنه، در خط شعر نوشته میکنه. بازی نمی عکس خود نقاشی میکنه. بازی رو دایه در بکتاش روان میکنه. در بکتاش که روان میکنه، بازی بکتاش هم که خط میخوانه، شعر میخوانه، تصویر ازیر میبینه. بکتاش هم عاشق رابعه میشه. باز ما بین ازیا بسیاری تو با اینمی خطا رد و بدل میشه، شعرها رد و بدل میشه. دمی وقتا بوده که رودکی هم امرای رابعه یک دید وازید می داشته باشه. بازمی رابعه تمام احوال خود در رودکی قصه میکنه. تقریبا چندین وقت بعد باز در بلخ بسیار یک جنگ قوی میشه. باز اینمی جنگ هم باز اینمی بکتاش بسیار یک ضربه محکم میخوره در سرش. باز رابعه نقابپوش میگیره، از میدان جنگ ایره ور میداره، ایره باز میبره تداوی میکنه. بازی خوب میشه. بسیار تو در مابین ازیا گپا بسیار تا بالا شده. اخیر داستانش همی است که ما شنیدیم که میگن کشته میشه بعدش رابعه بلخی. باز در سمرقند و بخارا یک مجلس می باشه. در اون مجلس برادر از حارس موجود می باشه. بسیار از بزرگای منطقه می باشه. باز رودکی یکی از شعرهای رابعه را همراه چنگ در این مجلس می خوانه. حاضرینی که در مجلس بود، امیر بخارا از رودکی پرسان میکنه که از شعر کی بود که بسیاری تو خوب شعر بود. بازو میگه او از رابعه بلخی، از خواهر حارس، از دختر کعب. باز اینجا از امرا سر برادری ازی اینمی گپا بسیار بد تاثیر میکنه. در سمرقند و بخارا که برادر ازی خبر میشه، در بلخ می با اول اینمی با بکتاش یک سیاچا بندی میسازه و رابعه را اینجا در حمام میاره، دست ازی را رگ میزنه و تمام آثار رابعه بلخی را از بین میبره. باز اینمی رابعه در اینمی دیوارای حمام اشعار خود نوشته میکنه. باز فردا یا پس فردا که مردم خبر میشه که میایم دروازه حمام باز میشه که میبینه رابعه شهید شده و تمام دیوارای حمام از اشعار رابعه از خون ازی که
که نوشته کرده بود پر هستند. بازو بچه که خبر میشه بکتاش بازو از امو بندیخانه میبره میره، اول برادری از ایره میکشه، باز می اینجا به سر قبر رابعه باز خودم میکشه، باز داستانی از اینجا تمام میشه. خب یکی از شعرهایشون اگه بر ما بخونی؟ شعرهای زیاد داره رابعه، چندین بیتش ماند. یکی از اشعار رابعه است که میگم عشق او باز اندر آوردم ببند، کوشش بسیار نامد سودمند، عشق را خواهی که تا پایان بری، پس بباید ساخت با هر ناپسند، زشت باید دید و انگارید خوب، زهر باید خورد و پندارید قند، توسنی کردم ندانستن همه کس کشیدن تنگ سخت‌تر گردد کمند. این از شعرهای رابعه بلخی بود. بسیار خوب. واقعا دیدنی است. مدرسه پادشاه بلخ سید سبحان قلی خان اولین پادشاه بلخ بوده؟ نه. بسم الله الرحمن الرحیم. مدرسه سید سبحان قلی خان سلوسالی بلخی بود، جای علم و عرفان بود. چندین صد دانه مدرسه وجود داشت که در جنگایی که صورت گرفت تمام مدارس از بین رفت. این مدرسه تقریبا 330 سال قبل در دوره اشترخانیه که پادشاه وقت سید سبحان قلی خان نام داشت، این مدرسه را اعمار کرده بود و این مدرسه در دو طبقه 150 حجره داشت و سالانه 1000 شاگرد اینجا تدریس میکرد و این مدرسه چهار اطراف خود بازار داشت که تمام عواید بازار وقف این مدرسه بود و 1250 بخار گندم که چهار اطراف از زمیندارا جمع میکردن وقف این مدرسه بود و در وقت خود یکی از مدارس نامداری ولسوالی بلخ و سمت شمال مدرسه سید سبحان قلی خان بود که در مرور زمان هم ویران شده. بسیار خوب. حالا دوستان شما مشاهده کنین ببینین که چقدر مقبول معماری ازی بوده و آثار بجا مانده از این مدرسه امی است. تشکر. بله، زنده باش. بازم خسته نباشین دوستان عزیز. آمدیم به خانقاه پدر مولانا جلال الدین محمد بلخی، خواجه بهاءالدین بلد، اگر اشتباه نگویم. خب این خانقاهی است که 800 سال قبل اعمار شده بوده و قصه ها را میشنویم، اما چند تصویر ببینین. قبل از اینکه تصاویر را ببینین فراموش نکنین که طفولیت مولانا جلال الدین محمد بلخی که امروز مقبرهش یا آرامگاهش به ترکیه است، در شهر قونیه فکر میکنم اگر اشتباه نگویم است، طفولیتش در اینمی ساحه و در این منطقه سپری شده. خب میشنویم عزیز ما در مورد خانقاه پدر مولانا. بسم الله الرحمن الرحیم. اینجا مدرسه پدر مولانا صاحب جلال الدین محمد بلخی است، مدرسه خواجه بهاءالدین که اینجا خانقاهشان بوده، جای علم و عرفان بوده. وقتی که اینجا در دوره خوارزمشاهی بوده، در مو وقتا بوده که جنگای چیز شروع میشه، مغولا چنگیز که حمله میکنه طرف امی آسیا، باز اینجا امی پدر مولانا صاحب نمی را بهتر خوب میبینه که افغانستان را ترک کنه بره به یک سمت
دیگه. باز اینجا بوده که پدر مولانا صاحب ایرا بهتر میبینه. مولانا صاحب دو وقت تقریبا 12 سال سن داشته. از اینجا میرن به طرف نیشابور، امرای عطار نیشابوری هم یک دید وازید می داشته باشه. باز اونمونجا عطار صاحب میگه که دریا به پشت بحر روان است. یعنی قدر دو وقت هم مولانا صاحب در عالم میدیدن که بسیار عالم بالا میره. یعنی بسیار خوب. یعنی یک اشاره میته که یک زمانی عالم بزرگ میشه. بله. باز اونم بوده که مولانا صاحب پدرشان در نیشاپور میره، از اونجا به حج میرن، از حج باز میرن به طرف ترکیه. در ترکیه باز اونم می باشه. در قونیه باز تمام فامیلی از یا و سرگذشت زندگی از یا که به همراه شمس میبینن و تمام داستان زندگی از یا از بلخ ختم میشه به ترکیه. اونجا باز تمام زندگی از یا اونجا سپری میشه. بسیار خوب. تشکر میکنیم قاری صاحب از شما که بر ما وقت دادین، از این فرصت استفاده کردیم. خوشبختانه که با شما سر خوردیم و قصه ها را با هموطنا داشتیم. موفقیت بیشتر براتون میخوایم. وقت برنامه کم است اما گپا خیلی زیاد است. خداوند اجر و پاداش بر شما نصیب کنه. بفرمایید. زنده و سلامت باش. خب دوستان عزیز، گزارش اختصاصی بود که از ولایت بلخ باستان، از مرکز بلخ بر شما داشتیم. واقعا لحظات خوب بود و قصه های خوب شنیدیم. امید از داشته امروز ما خوشتان آمده باشه. خداوند یار و مددگارتان باشه.